هر جا در تمام دنیا از دوران پری هیستوریک تا الان هر جا خلاقیتی شده با دسته، بعدن ماشین گرفته تکثیرش کرده. الان همین چیزای فضایی و اینا که میسازن، دیدین که مثلا او کرکترها رو طراحا با دستش نشسته درست کرده، بعدن برده تیریدی شده. پس هر جا خلاقیت هست حتما دست هست. متوجه هستی؟ این اصلا این نیست که بگم من معتقدم، این یه واقعیته. این اتومبیل‌های بسیار شیک که می‌بینی، وقتی میری نگاه میکنی یکی با دست این فرمو درست کرده، بعدن بله رفته قالبگیری شده، ساخته شده، تکنولوژی ها آمده توش، ولی خلاقیت با دسته. بچه ها میگم سر کلاس، حالا شما وقتی سر کلاس میگم آقا جون شما کامپیوتر میخوای با کامپیوتر اجرا کنی برو بکن، میخوای با دست اجرا کنی برو بکن، اما نشین با کامپیوتر فکر کن. آخه بحث اینه که شما الان وقتی میری تو کامپیوتر اینقدر اطلاعات هست، یعنی اطلاعات خیلی خوبه، ولی اینقدر اطلاعات به شما بدن که شما به خودت دیگه فکر نکنی، این خطرناکه. الان بچه ها اینقدر اطلاعات توی کامپیوتر بهشون داده میشه که خودش اصلا فرصت نداره بشینه خودش فکر کنه. همشون نه تحقیق خوب شده اینو سیوش کنیم، همش اتفاقه. متوجه هستین؟ اینا کامپیوتر پاپت زن. یعنی شما وقتی میری مثلا آرت دایرکتور کلاب امریکا، همه مداد دستشونه. خود غربی ها که این کامپیوتر رو ابداع کردن و ما میخریم، تو زمینه هنری اینا رو من از خودم نمیگم، اینا مقالش هست نوشته شده خوندم. اینهایی که تا یه مثلا نسل امروز تا شما یه سفارش بهش بدی میره میشینه پشت کامپیوتر. غربیه که خودش سازنده کامپیوتره، به این نوع مواجه شدن با کامپیوتر اسمش گذاشته کامپیوتر پاپتس. پاپتس یعنی عروسک خیمه شب بازی که خودش حرکت نداره بلکه یکی دیگه با نخ حرکت میده. پس خود غربیه گذاشته، نه من. بعد تولیداتی که این کامپیوتر پاپتس ها انجام میدن و به خورد مردم میدن، اسم این نوع تولیدات رو گذاشته ایمیج پراستیتوت، فحشای تصویری. چون شما الان وقتی نگاه میکنین مجله ها، روزنامه ها، آگهی و ماگهی ها، همه یک کارخونه در اومده بیرون. معمولا بچه ها از من میپرسن که آقا بریم کتاب نگاه کنیم. میگم هر وقت قوی شدی برو کتاب نگاه کن، اگه ضعیف باشی تحت تاثیر و کتاب قرار بگیری. من هنوز آخرین پوستر دنیا کتابش واسم میاد، آرمان دنیا واسم میاد،
هر وقت شما به عنوان یک طراح شخصیت خودتو پیدا کردی، بعد خوب باسی ببین اون ور دنیا رو همکار تو چی کار میکنه. اما اگر ضعیف باشی، نتونی، نسل امروز الان اینجوری نتونه خودش یه کاری بکنه، میره یه کتاب ورق میزنه، با دوربین موبایلش هم عکس برمیداره، سر تش میکنه میاره به خورد مردم میده. به اضافه که شما وقتی نگاه بکنید آدمای که امروز ما میشناسیمشون به عنوان حالا طراح، فیلمساز، هرچی، اینا کسانی هستند که اول نقاشی خوندن. البته نقاشی خوندن غلطه، نقاشی خوندنی نیست. رشته نقاشی رو تمام کردن. عباس کیارستمی خب نقاشی خونده، آیدین آغداشلو، مرحوم ممیز، بنده، مسقالی. نقاشی خیلی با آدم شعور میده، به شرط که عاشقش باشی، یا والله فقط بخوای واحد رد کنی که لیسانس بگیری و نه. اما چه وقت جدی‌تر فکر کردم به گرافیک، ما زمانی که تحصیل میکردیم تو دانشگاه تهران و که نشست قبلی گفتم گالری قندریز و گالری ایران و اینا، خب شور داشتیم، عشق داشتیم، اصلا به خاطر فروش نبود. متوجه هستین؟ خب من یک سری کارای تجربی کردم که یادمه تو خیابان قوام سلطنه یه زیرزمینه زندگی میکردم. آمدم تحت تأثیر دیوارهای شهر که معتقد بودم که دیوارهای هر منطقه‌ای کاراکتر آدمایی که اونجا زندگی میکنن میگیره. دیواری که مثلا توی کوچه محله عربا هست با دیواری که تو نیاوران هست فرق داره. پس من یک سری کار کردم، این حالا تو فیلد نقاشی دارم میگم، که دیگه اصلا رنگ و اینا نبود، اصلا خود گچو میریختم رو بوم، توش یک کارایی میکردم، هیچ اصلا رنگم نمیذاشتم. اینو ما نمایشگاه گذاشتیم، این نمایشگاه گرفت، خیلی گرفت. یادم آیدین تو مجله هنر و اندیشه نوشت و اینا. بعد خب من سنی بودم که واسه تجربه میکردم. نمایشگاه بعدی اصلا یک کارای دیگه کردم. آمدیم نمایشگاه بذاریم، گالری داره گفت که نه اگه مثل همون قبلیات بود. هیچ گالری حاضر نشد کارای ما رو. من این کارا رو گذاشتم همین چهارراه ولیعصر که اون وقت کافه شهرداری بود، حالا کنار خیابون، نمایشگاه کنار خیابون گذاشته. این برای من خیلی جالب بود که از اونجا دانشجو رد میشه، همه اقشار از اونجا رد میشن. این کارا هم نقاشی آبشار و اینا نبود که مثلا میگه آقا چه خوشگله، ولی براشون جالب بود. تا توضیح میدادم اینا میفهمیدن. اینها باعث شد که من برم به طرف یک هنری که با مردم ارتباط داشته باشه، نه فقط با جامعه روشن فکر. این خیلی تاثیرگذار بود، چون برای اون رفتگره وقتی توضیح میدادم میفهمی. اما گالری داره میگفت نه عین کارهای قبلیت بیار. درست که من بحثی نبود که اونا رو خریدن اینا رو نخریدن، بحث تجربیاتی بود که من در اون سن بحثی میکردم. و وقتی میبینم مردم عادی خیلی راحت وقتی بهشون میگی میفهمن، چون شما گالریا الان از زمان شاه یا الان هم همینجوره، شب افتتاح یک سری آبونن که هر جا میری میبینی اینا آمدن، زیادم با کار ندارن، شروع میکنن سیگارشون رو حرف میزنن. فردا که میری گالری هیچ کس نیست. اما گرافیک
من همیشه میگم یک هنر بیقاب و برهنه است. میره تو خیابون، خیلی مهمه این که اون نمایشگاه باعث شد که من بیشتر انرژیمو بذارم روی گرافیک. یعنی هنری باشه که با همه کس سر و کار داره. اینا رو به بچه ها میگم که اینا یکم غیرت پیدا کنن. اون تا اون بال راحتیه. یعنی الان اگر بگن آقا یه قرصی آمده بخوری مثلا هوش گرافیک زیاد میشه، اینا کامپیوتر هم ول میکنن میرن قرصه رو میخورن. هیچ وقت حاضر نیستن زحمت بکشن. این نسل حاضر نیست زحمت بکشه.